9 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهر نیتسای فرانسه در حاشیه کنفرانس سازمان ملل متحد اوید به اقیانوس با سروزیر شاهیگری کامبوجا محترم هون منت ملاقات نمودند. در واخوری مسائل گسترش مناسبت‌های تاجیکستان و کامبوجا بررسی گردید. پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان با یادآوری از 30 سال برقرارشوی رابطه‌های دیپلماتی اظهار داشتند که ما جانبدار تقویت بخشیدن آنها هستیم. جانب‌ها به مسئله رشد همکاری در ساحه‌های آینده‌دار تجارتی و اقتصادی، صنعت و بخش فرهنگ توجه زیاد ظاهر نمودند. راه‌اندازی و رشد همکاری بین پارلمانی موافق مقصد دانسته شد. در چهارچوب رابطه‌ها در سازمان‌های بین‌المللی از دستگیری تشبس‌های یکدیگر اظهار قناعتمندی کرده شد. تحکیم همکاری در مسائل پیشگیری از تغییریابی اقلیم و تأمین استواری محیط زیست از موضوعهای مهم صحبت بود. در فراورد صحبت از سروزیر شاهیگری کامبوجا دعوت کرده شد که برای انجام سفری رسمی به تاجیکستان تشریف بیارند.